آموزش یه دسر خوشمزه و بدون فکر که فقط چند دقیقه از وقتتو میگیره. با اکوکوک همراه باشید. 300 گرم بیسکویت پتی پور شکلاتی رو پودر کنید. 130 گرم کره آب شده بهش اضافه و هم بزنید. قالب کمربندی با قطر 20 رو داخل یه ظرف تخت بذارید. نصف بیسکویت ها رو بریزید. و با یه لیوان خوب فشار بدید و منسجم کنید. چند قاشق شیر هم روش بریزید. داخل یک قابلمه نیم لیتر شیر بریزید. 4 قاشق غذاخوری شکر، 1 دونه زرده تخم مرغ، 1 قاشق چایخوری وانیل، 4 قاشق غذاخوری نشاسته ذرت، اضافه و یک دست کنید. روی حرارت بذارید و هم بزنید. وقتی غلیظ شد، 1 قاشق غذاخوری کره اضافه کنید. اگه میخوای اولین نفری باشی که به محض آپلود آموزش جدید ویدیومون رو ببینی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. مواد داغ رو روی بیسکویت ها بریزید. چند عدد توت فرنگی خرد شده هم روش بریزید. بقیه بیسکویت ها و سپس چند قاشق شیر بریزید و 2 ساعت داخل یخچال بذارید. از قالب خارج کرده و روی دسر پودر قند علک کنید و با توت فرنگی تزیین کنید. برش بزنید و از خوردن این دسر خوشمزه کلی لذت ببرید. نوش جان. اگه این آموزش رو دوست داشتید حتما ویدیوهای دیگمون رو هم که توی کانالمون هست ببینید. مطمئنم خوشتون میاد. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.